کنتم خیر امت اخرجت للناس. برای چی؟ تأمرون بالمعروف تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. یعنی امر به معروف و نهی از منکر را اگر انجام دادی بهترین امت هستی. خب شاید یک الان بینندگان بگه که جناب شیخ، جناب استاد، ما نمیفهمیم از قرآن، از چیز هیچی نمیفهمیم، یعنی ما همینجا جلوی تلویزیون میشینیم گوش میکنیم از علما، از دعوتگران. این مشکل رسول الله صلی الله علیه و سلم حل کردن. بلغوا عنی ولو آیه، از من به مردم ابلاغ بکنید، یعنی مردم رو دعوت بکنید ولو با یک آیه. کی هست امروز که یک سوره بلد نباشه؟ اگر یک سوره حمد رو بلد نباشه که دیگه اصلا نامش مسلمان نیست. کسی سوره حمد رو بلد نباشه اصلا دعوتگر نیست، اصلا ایمان نیاورده. چون که سوره حمد رو شما اگر در نماز نخوانی نمازت قبول نیست، نمازت قبول نشد بقیه عباداتت هم قبول نیست. کیست که سوره حمد رو بلد نباشه؟ در همین سوره حمد چقدر دعوت است. یک نفری شرک می‌ورزه، بگو برادر عزیز تو الان آمدی پیشی قبر، میگه ای علی شیر خدا به دادم برس، یا فاطمه زهرا به دادم برس، یا شیخ عبدالقادر جیلانی، یا فلان. برادر ما تو که در هر نماز میخوانیم ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی داریم یک تعهد میدیم به الله سبحانه و تعالی که ای پروردگار من تنها تو را میپرستم. تا اینجا که مشکلی نداریم، اما مشکل در جای دیگه است، آیه بعدی است. و ایاک نستعین، تنها از تو یاری و مدد میجوییم. چطور میای تو از قبر یاری و مدد میجویی؟ عبادت برای خدا، مدد از کسی دیگر که نشد. تو در هر نماز خود در هر رکعتش این تعهد رو میدی. مثلی که امروز شما یک تعهدی، یک قراردادی رو با یک جهتی امضا میکنی، میبری تصدیق میکنی، شما به هر بند این قرارداد ملزم هستی. اگر تخلف کردی چیکار میکنن؟ شما رو به دادگاه میکشانن. پس ما این تعهد رو در هر رکعت نماز با الله متعال میبندیم. ای پروردگار رحمان و رحیم من، ای مالک روز جزا، ای مالک ایاک نعبد و ایاک نستعین. یا الله من فقط تو را عبادت میکنم، یا الله من فقط از تو میخواهم. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم یا علی. چی شدی تعهد؟ اگر در دنیا انسان عهد و پیمان خودش رو، عقد و قراردادی که با کسی کرده بشکنه، چی میشه؟ زندان میشه، مجازات میشه، محکمه میکشانن، هزار یک دادگاهی میکنن. چرا؟ تو عهدت رو شکستی. تو در هر رکعت با الله خود یک عهد و پیمان میبندی که ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. بعد از اون میری یا پیر یا فلان یا علی یا حسن یا حسین یا مهدی یا فلان. این شرک نیست؟ تو با دو کلمه، با 4 تا کلمه ایاک نعبد و ایاک نستعین، با 4 کلمه قرآن میتوانی، یک آیه است نه؟ میتوانی مردم رو بری دعوت به توحید بکنی. هدف رسول الله صلی الله علیه و سلم این است. یعنی این نیست که تو حتما حافظ قرآن باشی. خوب است حافظ قرآن باشی، شرط این نیست که تو حتما حافظ بخاری و مسلم و ریاض الصالحین و اربعین نووی باشی. خوب است اینا رو یاد داشته باشی، اما وظیفه‌ای که رسول الله بر دوش تو گذاشته این است که بلغوا عنی ولو آیه. یک آیه هم که شده از من ابلاغ بکنید به مردم. الحمدلله رب العالمین، همین آیه رو ما اگر بشینیم در مورد همین یک آیه 10 برنامه 2 ساعت صحبت بکنیم، آیا هنوزم تمام میشه؟ نمیشه. الحمدلله رب العالمین، دروس و عبر و احکامی که در این یک آیه هست اگر 10 تا برنامه 2 ساعته بریم تمام نمیشه. مفسرین ببینید در این مورد صفحات نوشتن. پس همه ما دعوتگر هستیم و همه بشر مخاطب ما هستند، چون پیامبر ما پیامبر بین المللی است، برای همه بشر فرستاده شده و ما هم دعوت ما نه تنها که موجه به یا مخاطب به
مسلمان هاست، بلکه مخاطب به غیر مسلمان است. هر کس به اندازه استطاعتش. اگر کسی استطاعت این رو دارد، اصلا یکی از اجازه هایی که پیامبر داده است برای سفر به دیار کفر چی است؟ دعوت است. برای علاج است، برای تحصیل است و برای دعوت است. شما برای دعوت میتوانی به دیار کفر بری، اونها رو دعوت بکنی. امروز کسی که زبانهای خارجی بلد است و در سوشال میدیا، در اینترنت دعوت به سوی الله نمیکنه، باور کنید در روز قیامت الله سبحانه و تعالی در پیشگاهش این رو میارن، یعنی همون کفار شکایت میکنن از اینایی که زبان بلدن دعوت نمیکنن، زبان بلدن اسلام رو نشر نمیکنن، یعنی وقفوهم انهم مسئولون. سبب کفر ما، سبب شرک ما، سبب گمراهی ما همینایی هستن که دین رو بلد بودن، زبان بلد بودن، اینترنت داشتن، موبایل دستشون بود، 24 ساعت اینترنت وای فای بود، اینترنت موبایل بود، فیسبوک بود، توییتر بود، یوتیوب بود، همه این کلاب هاوس غیره بود. اینا یک روز نیومدن یک مقاله دعوت به اسلام رو اینا نشر بکنن. وقفوهم انهم مسئولون. اینا رو همینجا نگرشان دارید که اینها مسئول هستن. مسئولیت همه ماست. ببینید الله سبحانه و تعالی چی میگه؟ قو کی انفسکم. اول خودت رو باید اصلاح بکنی، بعد از اون اهلیکم. قو انفسکم و اهلیکم. اهل شما کیا هستن؟ همسر، فرزند، خواهر، برادر، کاکا، ماما، دایی، عمو، قوم و خویش. همینطور بزرگ شده میره. اهل یک به اصطلاح معنی محدود نداره که فقط اهل بیت باشه. اهل شهرتان، اهل وطنتان، امت اسلامی.